بسم الله الرحمن الرحیم. زمانی که در تجارت الکترونیک شروع میکنید به کار، نیاز دارین که رقبای خودتون رو بررسی کنید، یا بهتر از این، بهتر دیگرانی که در این زمینه کار کردن و نمونه کاراشون رو ببینید و الگو برداری کنید. لزومی نداره همیشه در خلق ایده و الگو زحمت و زمان زیادی بذارید. بررسی کنید چه کسانی در این صنف یا در این شغل موفق تر بودن و میتونید از اونها استفاده کنید. رفرنس کجا؟ من کجا پیدا کنم چه کسانی موفق بودن؟ اولین مسیری که برای بررسی موفق ها و کسانی که بهترین نتیجه ها رو در اینترنت گرفتن و سایت های مطرحی هستند در حوزه کاری خودتون جستجو کردنه. به شکل های مختلف با کلمات مختلف سایت های موضوعاتی جستجو کنید و سایت هایی که در این کلمات وجه اشتراک دارن اونها به عنوان اولویت قرار بگیرن و الباقی به عنوان اولویت قرار نگیره. یعنی شما یه سری بررسی میکنی، یه سری سایت هایی بهت میده، میبینی بین یه سری اینها مشترک هایی وجود داره، اون مشترک ها رو به عنوان الگوهای بررسی قرار بده، چون به عنوان موفق ترین ها در سیستم تو و در نوع محصول شما بوده که میتونی ازش الگو برداری کنی. چرا این موفق بوده؟ چرا این سایت بالا اومده؟ خیلی وقتا میبینید خب بله مثلا خیلی کار خاصی نکرده، اما یک نکته های ریزی داره که با دقت بیشتر میتونی متوجه بشی. مثال دوست میگه آقا یه سایتی بود فقط یه جدول، چیز خاص دیگه ای نداره. گفتم خب همین جدوله، ببین چه مدلی جدول گذاشته که میتونه مخاطب داخل اون سایت متوقف کنه و نظرش رو جلب کنه که زمان بیشتری بذاره و از اون سایت خارج نشه و یا در صفحات دیگه دنبال اطلاعات بیشتر بگرده. چقدر این جدول میتونه در اعتماد و دیتایی که در اون داره میتونه در اعتماد سازی تاثیرگذار باشه؟ چرا تو چنین جدولی درست نکردی؟ چرا یه چنین سیستمی درست نکردی؟ پس این یک ایراد سیستمته. به صورت کلی تر بخوایم نگاه کنیم، اگر بخوایم در زمینه ای کامرس یا فروشگاه های آنلاین نگاه کنیم، که خب سایتی مثل الکسا در کاتگوری های مختلف به شما میتونه نشون بده که شما در یه دسته‌بندی از یک کالا تاپ های اونها چه کسانی هستن و با توجه به همون تاپ ها موضوعات رو بررسی کنی و الگوهای رفتاریش رو بر اساس استانداردهای جهانی یا قوی ترین ها در دنیا به دست بیاری و نتیجه بگیری. خب در بیزینس های مختلف هم لیست تاپ هاشون وجود داره که میتونید بررسی کنید و ببینید چطور هست. بر اساس ترافیکی که دارن در اون سایت ها میتونید ببینید. یه توجهی هم داشته باشید. درسته در الکسا به عنوان یک سایتی که نشون میده تاپ های بازدید های در ایران کدوم هستش، اما دقت هم کنید در خود الکسا در اون قسمت پایینش میزنه چند درصد از ورودی های این سایت از طریق موتورهای جستجو انجام میشه. مثلا سایتی مثل دیجیکالا 35 درصدش، کمتر از 35 درصد داره از طریق موتورهای جستجو وارد میشه و الباقی به صورت دایرکت یا به صورت تبلیغاتی یا ریفرال هستن اصطلاحا. پس درسته علی بابا دیجیکالا خیلی معروف هستش و حجم خیلی زیادی داره میگیره، اما از اون طرف هم هزینه خیلی زیادی هم برای تبلیغات و معرفی خودش در بازار جهانی کرده، یعنی از تبلیغات هم داره ورودی میگیره. اگر اون ورودی رو نداشت امروز سایت دیجیکالا مثلا به عنوان رتبه مثلا یکی از 10 رتبه اول ایران نبودش و یه رتبه خیلی پایین‌تر داشت، زیر 1000 داشت، مثلا عدد اینجوری داشت، مثلا 800 900 300 چه این عددی داشت. پس این مقدار خیلی زیادی داره از این طریق میگیره و دلیل بر این نمیشه که حتما میخواد موفق باشه. الگو رو بررسی کنید. نمونه های مختلفی در دنیا هستن. بهترین نمونه ها رو که بخوام به شما معرفی کنم که در ابتدای صحبت هم بهتون گفتم، نمونه های دیجیکالا هستش، نمونه های اسنپ مارکت هستش و نمونه هایی که در تجارت بین الملل خیلی معروف و موفق هستن علی بابا هستش که در نمونه خیلی خوبی داره کار میکنه و تمام استانداردها رو رعایت کرده و این نشون دهنده قدرت اون هستش. آمازون و ای بی هم به عنوان سایت خیلی مطرحی در دنیا دارن فعالیت میکنن، اما خب تمشون به همون تم دیجیکالا و امثال این خب میخوره، اما خب حالا یکیشون خراجی یکی کالا فروشه، تفاوت این تیپی دارن. ولی خب شما چون نمیخواید در اون وسعت کار کنید خیلی سمت این مدل ها نمیریم، چون پیچیدگی های خاص خودشو داره و فرهنگ خاص خودشو برای مصرف این کالا نیاز داره. امیدوارم که در این آموزش تونسته باشیم به شما مباحثی رو در حوزه تجارت الکترونیک به خوبی آموزش بدیم، شما رو با این موضوع آشنا کنیم، پیش نیازها رو بهتون گفته باشیم و یه مسیر متفاوت و متمایز برای شروع در تجارت الکترونیک به شما یاد داده باشیم. موفق باشید. خدا نگهدار. Thank you.